موزه دست کی بنالم، درد ما یکی دوتانی، دور ما شلوغه. نشستم پای هر بیریشه ای، از پای افتادم. به گلدان بدون گل نباید آب میدادم. میگه رک بگویم از همه رنجیدم، از غریب آشنا ترسیدم. رد و پای مهربانی نیست که نیست، من تمام کوچه ها را دیدم. سالها از بس که خوشبین بودم، هر کلاغی را کبوتر دیدم. بی خیال سردی آغوش ها من با آغوش. میگم خدا به داد دل کسی برسه که به جز خودش هیچ کسو نداره، حتی خانوادش هم پشتش نیستن. میگم خدا به داد دل کسی برسه که هیچ پشت پناهی جز خودش نداره، حتی خانواده‌ش هم پشتش نیست. میگم مایی که واسه هیچ کس مهم نیستیم چرا نمیمیریم؟ چرا نمیمیری؟ انتهای جاده است، شام آخر قدر زنده رو ندونن، مردن عاقلانه است. همش عشق بریزن و حلوا تو لپه، خدا بیا مرزه نزلی گرفتن و بردن خونه. موزه دست کی بنالم، درد ما یکی دوتانی، دور ما شلوغه. حال دل وقتی نخوب بو بیقراری کنه، آدمی تا دم صبح شو زنده داری کنه. هی مخوش این ریزه و هی فکر دنیای کنه، فکر اون روزل خوبش. این دو بیت شعر برای آدم‌های دل شکسته است. گوش بدین. شبی شاید رها کردم جهان پر سرابم را، کسی اینجا نمیفهمد من و حال خرابم را. شدم مأیوس با ظلمی که از اطراف